به آقای افشار، لانگ تایم نو سی. سلام سهیل گل، چاکریم. آره خیلی خیلی وقته. آره خیلی ولی دلم تنگ خوشحالم شده. که همینجوری میبینیم. به هر حال کاچی وضعی چی؟ آره گفتم که منم یکم همچنان تو بازی باشم دیگه، خیلی از بازی بیرون نرم. خوشحالیم خلاصه به این بهونه صداتو میشنویم، تصویرتو میبینیم. ما زیاد یادت میکنیم دیگه، ما نزدیک خونه شماییم، زیاد یادت میکنیم. خلاصه چه رفتین شهرک؟ آره هرمزانیم ما. نه ما مثلا یه سال 2 سال اومدیم. آره نه بابا، باریکلا آره. بهترین جای دنیاست. خلاصه که زیاد یادت میکنیم. دمت گرم. آره منم راستشو بخوای فکر کنم پادکست بهترین بهونه بود برای اینکه بتونم با بچه‌ها همینجوری این تاچ بمونم، میدونی، وگرنه یواش یواش دوباره تمام اون همه باندا و کانکشنایی که آدم ساخته دوباره از بین میره. این روشی بود که من بتونم همچنان در تماس با بچه‌ها باشم. تو چطوری روبرایی؟ آره ما هم خوب، خدا رو شکر دیگه. مشغول کار و بار رو میگذره، بدکی نیست. چیکار میکنی؟ پادکست‌های شما رو هم گوش میدیم، لذت میبریم. آره خیلی خوبه. هم بهونه خوبیه برای کیپین تاچ بودن خودت، هم فکر کنم بهونه خوبی برای اینکه بچه‌ها بالاخره یه کانتنت خوبی بگیرن و گوش کنن و از این حرفا. فیدبکی، انتقادی، پیشنهادی چیزی نداری؟ ببین نه، من الان اکثر چیزایی که میشنوم خوبه. اتفاقا باحالیش اینه که چیزه خودمونیه، 4 تا حرف دیگه هم میاد، چون همه چی کار نیست دیگه. کلی از اتفاقا که میفته از لایف استایل شخصی و این ور و اون ور میفته و حداقل اکثر کانتنت ها که داره تولید میشه خیلی استراکچر داره، یعنی آدما کنترل میکنن که از یه جایی خیلی در واقع بیرون نزنه. ولی گپ و گفته خودمونی خوبه. من که حال میکنم تا الان خیلی چیز خاصی نشیدم. خلاصه ببین، مشاهده من از دنیای واقعی واقعا این بود که بحثایی که پشت پرده انجام میشه، پشت پرده یعنی منظورم اینه که ضبط نمیشه یا تو آماده نشدی برای اینکه بری یه کاری رو بکنی، خیلی پربارتره معمولا. یعنی تو یادم هست مثلا میتینگایی که همیشه هم داشتیم، قبل از اینکه میتینگ شروع بشه اون صحبتایی که بچه‌ها میکردن خیلی بحثای جدی، آقا بریم راجع به این صحبت کنیم، راجع به این صحبت کنیم، تا ولی وقت خود بحثه ولی اون اتفاقات توش نمیافته. این شماره 1. شماره 2 هم این که به نظر من آدما خیلی بیشتر از اون تایتلی هستن که حالا روی توییترشون گذاشتن یا هر جا خودشون اونطوری معرفی میکنن. یعنی مثلا آریان افشار مثلا نه تنها که مثلا مدیر عامل فینووا هست، بلکه مثلا میتونه پدر باشه، بلکه میتونه یه همسر باشه، بلکه میتونه یه کسی باشه که مسافرت میکنه. میدونی خیلی نگاه سطحیه که به نظر من که فقط آدما رو بخوان با شغلشون نگاه بکنن و حرفا هم به هم به نظر من اینترکانکتده، همه یه جوری به هم وصله. یعنی اینی که تجربه تو زندگی شخصی خودت چی بوده و بعد چی شده که اون کار رو انتخاب کردی، حالا اگر طراحی محصول از خودشو به یه شکلی منیفست میکنه، نشون میده اون طرز تفکر. پس خیلی خوبه که آدم بدونه که مثلا بک‌گراند اون آدم چیه، اون آدم چطوری فکر میکنه، چه اتفاقی تو زندگی براش افتاده که اینطوری داره راجع به یه موضوعی حرف میزنه. آره دقیقاً همینه و اصلا خیلی موقع خیلی از اتفاقات از گذشته یا ریشه میاد که آدم ممکنه خیلی ندونن. حالا پیش بریم ببینیم چی میشه. آقا توی این 4-5 سالی که گذشت جوان‌تر شدی یا پیرتر شدی؟ فکر نکنم جوان‌تر شده باشی، ولی چی شد آجی؟ یه آپدیت ما بده از موقعی که ما نبودیم تا الان چه خبر؟ جوان‌تر که به نظرم نه خیلی پیرتر شده نه خیلی جوان‌تر. آدم میذاره پخته‌تر میشه، بیشتر یاد میگیره، کامیونیتیش بزرگتر میشه. ولی طبعا حس پیری که اصلا ندارم، حس بزرگتر شدن دارم ولی نه حس اینی هم که همونجا موندم یا جوان‌تر شدم واقعا ندارم. ولی چیزه کلا خودم راضیم، یعنی مسیری که رفتم و اینها تا الانش خودم شخصا راضی بودم. حالا باید بازم پیش بریم ببینیم چی میشه. والا 4-5 سال اتفاقای زیادی افتاد. یعنی از ما هم دیگر رو از آتک میشناسیم دیگه. اون زمان تا اومدی به عنوان منتور یه سری عالمه اتفاقا افتاد. ما ویدیکوریشن اون موقع داشتیم با حسین، اینا دیگه تاسه چرخید دیگه. حالا از کجا شروع کنیم؟ ببین این تاسه چرخیدن خیلی باحاله. یعنی تو وقتی که توی یه زمانی هستی و به آینده فکر میکنی احساس میکنی روند تغییرات خیلی کنده، میدونی، یعنی احساس میکنی که حالا تا کی بشه این اتفاق بیفته، تا کی بشه اون اتفاق بیفته
و به قول تو تاسه میچرخه ها، یعنی یه جوری ها میبینی یه جای دیگه ای. یعنی مثلا من الان 5 سال خودم و با 5 سال الان مثلا بعدش دارم مقایسه میکنم، امکان نداره که میتونستم پیش بینی بکنم که کجای کار خواهم بود، چون انقدرم روند تغییرات زیاده که نمیتونی فکر بکنی که این هم اتفاقات تو 5 سال ممکنه بیفته، میدونی؟ دقیقاً. ولی میتونیم شروع کنیم، میتونیم از همون دوره آواتک صحبت بکنیم که اصلا میتونیم حتی با هم صحبت بکنیم که چه اتفاقایی افتاد. اصلا من حتی یه سری آپدیت هم اگه داشته باشی مثلا دوست دارم ازت بپرسم که چه بلایی سر آواتک اومد اگه در جریانی، بعدش که فکر کنم مثلا همه چی تبدیل شد به اون کارخانه نوآوری توی آزادی، و بعدش هم که تو خودت هم الان مدیر عامل فینووایی، که دوست دارم راجبش توضیح بدی، چون وقتی که مثلا من فینووا رو نگاه میکنم یه میکسی از فضای کاری اشتراکی و سرمایه گذاری و رویداد و چند تا کار هست، میدونی؟ و شاید مثلا اگه بخوای بگی فینووا چیه، مثلا بیشتر فکر کنم فوکستون روی فضای کار اشتراکی است، ولی میخوای یه ریویو بکنیم، یعنی بیشتر یه آپدیت تو به هم بدی، تو فکر کنم بیشتر در جریانی که چه اتفاقایی اصلا افتاد، الان وضعیت ایران چطوریه، استارتاپ‌ها اوضاعشون چطوریه، بحث این سانکشنایی که اتفاق افتاد، کجای کاری ما الان؟ حتما. حالا اینی که آواتک چی بود و چی کار میکرد و اینا که فکر میکنم خیلی بچه‌ها توضیح دادن، یعنی با اکثر بچه‌ها که صحبت میکردی، خود محسن، حمید و بقیه خیلی خوب به نظرم اون چیزی که بود و اینا رو گفتن. خب امروز هم که داریم گپ میزنیم تقریبا آواتک دیگه وجود نداره به نوعی دیگه، یعنی همون شد کارخونه نوآوری و هماوا و اینها که داره چندین تا کار رو با هم انجام میده و به جای اینکه حالا خودش یه جایی به اسم آواتک داشته باشه، داره به شتاب دهنده ها کمک میکنه یا به کسایی که میخوان بیان تو حوزه نوآوری بیشتر کمک میکنه که بیان این کارا رو انجام بدن. حالا شخصا برای من که یه ذره برگردم عقب، آواتک خیلی خیلی تجربه جذابی بود، یعنی قطعا میتونم بگم یکی از بهترین تجربه هام بود. همیشه هم گفتم یعنی چه تو روی خود محسن چه پشت سرشون واقعا خیلی زحمت کشید و حداقل امروز که من اینجا نشستم میتونم بگم خیلی زحمت کشید. یعنی شاید اگر توی این حوزه توی این پوزیشن نشسته بودم انقدر با قطعیت نمیتونستم بگم چقدر اون موقع کار سختی انجام میداد، چون ما امروز بعد از این همه سال که گذشته، فکر کنم 6 سال اگر اشتباه نکنم گذشته دیگه، میبینیم که تازه همه چی پخته تر شده، تیما پخته تر شدن، اکوسیستم بزرگتر شده. خیلی سخته خلاصش. اون زمان که من اومدم آواتک ما چیز بودیم، یعنی حالا ما فکر کنم یه سال قبل آواتک من تازه اسم استارتاپ به گوشم خورده بود، کار چیز میکردیم، ما یه شرکت نرم افزاری داشتیم، پروژه برنامه نویسی میکردیم، منم برنامه نویس بودم اون موقع دیگه. یه ذره شنیدیم آقا استارتاپ هست و اینا، ولی نمیدونستیم چیه. یه دونه استارتاپ ویکند برگزار شد توی همون دانشکده‌ای که آواتک هم توی همون جایی که آواتک بود، ولی دانشکده فنیش، همون درک میمایی دست چپ. اونجا رفتیم و دیگه اولین تازه فهمیدیم آقا استارتاپ چیه، بیزینس مدل چیه، اصلا فهمیدیم که آقا بیزینس آنلاین وجود داره. این شخصا ما همیشه پروژه انجام میدادیم، برنامه نویسی سایت و اینا من بودم و یکی از شریکام و دو تا از بچهای دیگه که با ما کار میکردن، و اونجا فهمیدیم ای وای حالا میشه یه بیزینس اینترنتی رو انداخت. اون موقع با حسین معزن آشنا شدیم، یه کسب و کاری شکل، یا کسب و کار که نه، یه ایده شکل گرفت به اسم وی دکوریشن که از ویرچوال دکوریشن می اومد. اون موقع تو حوزه AR VR بوده، Augmented Reality و ویرچوال ریالیتی بود. شروع کردیم خلاصه دستگرمی یه سری کار کردن و همونجا آشنا شدیم، همونجا یه تیمی شکل گرفت دیگه. بعدش هم که آواتک در واقع شروع به کار کرد، ما اصلا نمی‌دونستیم شتاب دهنده چیه. تو من شنیده بودم قبلش یه بازی زمانی انگلیسی بودم، میدونستم کلا جای تیممون اصلا تو باغ نبود، منم از دور دیده بودم، مثلا نمیدونستم پروگرام داره اینجوری پری اکسلریشن داره، اکسلریشن داره و اینا دیگه. خلاصه اومدیم تو، بعد تجربه جالبی بود. حالا اون داستان ما خیلی به جایی نرسید بنابر دلایل زیادی که اگر دوست داشتی اتفاقا بعد نیست یه گپی بزنیم. تجربه بسیار جذابی بود اون موقع، ولی من بعدش دیگه خودم اومدم تو حوزه بیشتر پروداکت. اون موقع هم حالا خیلی پروداکت معنی پروداکت منیجمنت اینجوری چیز نبود دیگه، باب نبود، کارهای محصولی میکردیم با جاهای مختلفی هم از شرکت بزرگی که الان دارن کار میکنن، کار در قالب مشاور و این داستانا کار میکردیم تا تقریبا رسید به 4 سال و خورده پیش که
به عنوان مشاور به فینووا اضافه شدم. بعد شتاب دهنده فینووا رو راه اندازی کردم. اول فینووا فقط یه کوورکینگ بود، یعنی اون زمانی که آواتک شروع به کار کرده بود فینووا دیده بود که شتاب دهنده اومده ولی کوورکینگ اسپیسی وجود نداره. فکر میکنم اون موقع ایده آقای حاجی زاده و ناصر غانمزاده بود، حالا اگر اشتباه نکنم اینا میان یه در واقع کوورکینگی رو راه میندازن. فینووا مال ارتباط فرداست که ارتباط فردا هم شرکت زیر مجموعه بانک آینده هستن. اولین بار تو خود ساختمون بانک آینده یکی از اتاقا این کوورکینگ رو راه میندازن. در حد، حالا اون موقع من ندیده بودم واقعا، مثلا ظاهرا در حد اتاق مثلا 50-60 متری بوده که کوورکینگی اونجا راه میفته. بعد بچه‌ها جذب میشن، یواش یواش این کوورکینگ بزرگتر میشه، میاد تو مرکز رشد دانشگاه امیرکبیر، یه فضای فکر کنم 110-20 متری و بازم خیلی مورد استقبال قرار میگیره. تقریبا ما 2 سال پیش، 1 سال و نیم 2 سال پیش فضای کوورکینگ رو خیلی بزرگتر کردیم. الان یه چیزی نزدیک 600 فضای کوورکینگ تو تهران داریم، مشهد داریم، سنندج داریم. من که به تیم فینووا دیگه به صورت تمام وقت اضافه شدم، به خاطر حالا تجربه قبلی که یه ذره داشتم اومدم شتاب دهنده فینووا رو راه اندازی کردیم. یعنی اول فینووا کوورکینگ بود، یه فضای جداگانه‌ای گرفتیم، شتاب دهنده فینووا رو راه اندازی کردیم. اول یه ذره برنامه‌هامون به صورت در واقع سایکلی بود، همونجوری که تیم‌ها یه تایمی می اومدن یه تایمی هم خارج می‌شدن، ولی دیگه کردیمش نان کوهورت، یعنی تیم‌ها الان هر زمانی میتونن درخواست بدن و بیان بیرون. 1 سال و نیم پیشم ویسی فینووا رو راه اندازی کردیم. یعنی الان فینووا 3 تا دپارتمان مجزا داره، چون قدیمی ترینش فضای کار اشتراکی بود، کوورکینگ بود، الان خیلی به اون اسم بیشتر از همه چیز میشناسن. ولی تو این 1 سال و نیم 2 سال تقریبا ویسیش تمرکز ما روی ویسی بیشتر بوده. حالا راجع به هر کدومش خواستی بیشتر گپ میزنیم. این یه توضیح خیلی کلی از فینو بود. این ترانزیشن، این که تو به عنوان یه آدم برنامه نویس بودی و بعد توی یه استارتاپ بودی، برات جذاب بود یا سخت بود که از یه همچین آدمی تبدیل بشی به مدیر عامل یه مجموعه‌ای که شاید مثلا کارش با درسته که با استارتاپ ها و شرکت ها کار میکنی ولی ماهیت کارش فرق میکنه، میدونی؟ و من خودم این چالش رو شخصا زیاد داشتم تو زندگیم. یعنی من نسبت به تغییر برای تبدیل شدن به یه آدم دیگه‌ای خیلی رزیست کردم به اصطلاح. از این باب که مثلا خب تو وقتی توی شرکت هستی یواش یواش میخوای از مثلا دیزاینر یا برنامه‌نویس تبدیل شی به یه مدیر، بعد از اون تبدیل میشی به دایرکتور و وی پی ها و همینطور میخوای بری بالاتر. ولی من همیشه نمیخوام بگم لزوما اون کامفورتبل زونم بوده، کامفورت زونم نبوده یا جایی که خیلی براش راحت بودم نبوده، ولی همچنان دوست داشتم اون تو مود کرییشن و بیلدینگ باشم. این ترانزیشن برای چجوری بود که از یه همچین ماهیت برنامه‌نویس تبدیل شی به یه موجودیت دیگه؟ ببین من خیلی زود این ترانزیشن اتفاق افتاد. همون زمان ویدکوریشن حتی یه ذره شاید قبل‌ترش این ترانزیشن اتفاق افتاد. من با شریکم که شروع به کار کردیم علی، اون به من برنامه نویسی یاد داد. اون موقع iOS برنامه می نوشتیم، خیلی تازه اومده بود، جریان مال 9 سال پیش تقریبا. iOS خیلی تازه اومده بود، ما هم عشق پروداکت اپل بودیم و گفتیم بذار ببینیم چیه و اینا. اولین نرم افزار فارسی مک و آیفون هم ما نوشته بودیم، اون موقع گذاشته بودیم. ولی واقعیتش اون موقع آشنایی من با فضای آیتی بیشتر از سمت برنامه نویسی بود. بعد که تو فضا آمدیم من دیدم آره برنامه نویسی میکنم ولی هیچ عرضه و استعدادی توش ندارم. مثلا کاری که بچهای فنیمون 4 نفر بودیم اون موقع، فکر کنم مثلا نمیدونم تو 2 ساعت میکردن، من یا 2 روز طول میکردم. ولی ذهن خودم خیلی سمت استراتژی و اینا پر رنگ تر بود. یعنی برعکس بود، کاری که اونا مثلا 5 روز راجبش جلسه میذاشتن حرف میزدن، من واقعا تو 2 ساعت فکرشو میکردم، رو کاغذ میآوردمش. کلی کارهایی که اونا طول میکشید من زودتر انجام میدادم. یعنی یه ذره اونجا آشنا شدم با فضا و دیدم که آقا من از بقیه خیلی تو فضای برنامه‌نویسی عقب‌ترم و تجربه کردم. یعنی اصلا بعدش گرافیک تجربه کردم، اومدم دیزاین کردم، بعدش یه ذره کار تبلیغات کردم. حالا اون موقع فضای تبلیغات مثلا الان انقدر ابزار و اینا نبود، خیلی شهودی کار میکرد. خلاصه همه
تجربهم تو همه چی یه ذره بود دیگه. کار بیزینسی میکردم، کار دیزاین میکردم، کار فرانت وب دیولپمنت میکردم، آب حوض ولی میکشیدی؟ آره واقعا همه کار میکردیم، چون تیممون هم کوچیک بود دیگه، یعنی همه کار میکردیم که پول در بیاریم و کسی هم که چیزی نمیومد، کسی هم که آرش نمیومد. اصلا من دقیقا یادمه ما یه زمانی شرکتی داشتیم اسمش اپل سید بود، دانه سیب. احتمالاً بچه‌هایی که خیلی قدیم مثلا این پکیجای نرم افزاری مک می‌خریدن، تنها کسی که تو ایران پکیج تولید میکرد ما بودیم. خب شبیه کینگ برای مک بود. آره اون موقع اصلا کینگ هنوز برای مک چیزی نزده بود و ما چیز میکردیم، اونا رو خودمون در افزار رو دانلود میکردیم، یه سری هم مینوشتیم، کرکش میکردیم، میذاشتیم میبریم تو پایتخت، جعبه به دست میبردیم میفروختیم، تا خیلی هم خوب پول در میآوردیم. این کینگ هم فوش بود یا همه سافرها رو کردن توی یه CD میدادن به دست ملت. اون موقع خب خیلی باب بود، به خاطر اینکه اصلا نرم افزار هم نمیتونستی دانلود کنی، میدونی مثلا فتوشاپ 5 گیگ بود، بعد اینترنت سرعتش چقدر بود، اصلا هیچ وقت تموم نمیشد دانلودش. کانسپت یعنی اون موقع عالیه. ولی واقعا راهکاری وجود نداشت، یعنی اگر نمیشد، این اگر همچین چیزی نبود، خیلی از آدما سافر نمیتونستن استفاده کنن. حالا بحث اینی که کپیه و اینا خیلی درسته و نباید استفاده کرد و اینا یه بحث جداگونه ای، ولی اون موقع واقعا زیرساختش هم تو ایران نبود. میخوام بگم از همه اون کارا رو کردیم، یعنی میگم اون آب و حوض هم کشیدیم و خلاصه، و خودم دیدم اینجا چیزم توانم بیشتره، ذهنم خلاق‌تره، علاقه‌مندترم و شاید دیگه مثلا بتونم بگم همون 5-6 سال پیش که با بچه‌ها ویدیو دکوریشن رو شروع کردیم، پوزیشن خودم رو پیدا کردم و سعی کردم خیلی هم دیگه بیرون از اون نزنم، یعنی یه ذره این بر اون بر همیشه شده. طبیعتاً هم وقتی تجربه ها بیشتر میشه آدم مسیرش رو بهتر میشناسه، ولی دیدم این بر خلاصه چیزام بیشتره دیگه، حالا استعداد، توان، زور، هر چی اسمش هست، این ور دارم بهتر کار میکنم و امیدوارم البته اینطور بوده باشه. البته این داستان کینگای که اینا رو داری میگی، من فکر کنم که دلیلی که بچهای ایرانی هم نسبتاً خیلی، حالا حداقل خود من شخصا، ولی میتونم بستش بدم به خیلی از آدمای دیگه، خیلی کمک کرد به دیسکاوریبیلیتی قضیه. یعنی تو پا میشدی میرفتی این سافرها رو، به هر حال دیگه مجانی بود و میدونی کاست تو اینستال هم خیلی نداشتی و اینستال میکردی باشون ور میرفتی بازی میکردی، میدونی. یعنی مثلا فرض کن اگه بچه‌ها می‌خواستن فتوشاپ بخرن، این همه بچه‌ای که مثلا با فتوشاپ و دیزاین دنیای اینا آشنا شدن، خیلی این اتفاق نمیافتاد. که البته من فکر میکنم که این داستان نرم افزارهای کرک و اینا یه مقداری بای دیزاینه، یعنی اول از همه باعث میشن این شرکت‌ها که پرایسینگ مدلشون رو خراب نکنن، ولی آدما شروع کنن ترای کردن و وقتی که خیلی کارشون جدی شده به شرکت تبدیل شد دیگه مجبورن پرچسش بکنن. حالا باز تو این ایران این اتفاق نمیافتاد. ولی میخوای راجع به ویدیو دکوریشن یه گپی بزنیم چه اتفاقی براش افتاد؟ چون ویدیو دکوریشن جزء استارتاپ‌های خیلی خوبی بود، جزء استارتاپ‌هایی که میتونی بگی حتی از زمان خودش جلوتر بود و مارکت ایران هم براش مارکت جالبی نبود. و اتفاقا به نظر من موضوع جذابش صحبت کردن راجع به اینه که لزوماً پروداکتی که تو داری میسازی هر چقدر هم که خوب باشه، ولی خیلی اتفاقای دیگه باید براش بیفته تا بتونی اون ترکشنی که ازش انتظار داری براش اتفاق بیفته. ویدیو دکوریشن رو من اگه یادم بیاد یه نرم افزاری شما درست کرده بودین توی حوزه ویرچوال ریالیتی که میتونستین با دوربینتون به اطراف نگاه بکنین، حالا رو آیپد یا آیفون، و میتونستین یه آبجکتی مثل مبل یا هر چیزی، صندلی رو اونجا بذارین و قبل از اینکه حالا مثلا بیزنس مدلش اینطوری بود که اگر مثلا میخوای این مبل رو بخری یا میخوای این صندلی رو بخری، قبل از اینکه این خرید رو انجام بدی بتونی تو خونت جاشو ببینی، رنگاشو عوض کنی، قشنگ بتونی قبل از اینکه خرید رو انجام بدی بتونی تو کانتکست قضیه رو نگاش بکنی. که بعدش یادمه که حتی اون موقع داشتیم صحبتشو میکردیم که مثلا آیکیا هم این کارو کرد، اونا هم آوردن و هنوزم که هنوزه البته خیلی شرکت‌ها این کارو دارن میکنن، ولی هنوزم من فکر نکنم خیلی اون مینستریم شده باشه. یعنی جزوی از اکسایتمنت های یه تکنولوژی جدیدی به اسم AR و VR بود، ولی هنوز شاید مثلا براش یوز کیس خیلی جذابی پیدا نشده بود. چی شد بعد؟ چه اتفاقی برای ویدیو دکوریشن افتاد؟ ببین خیلی اکثر نکته ها رو گفتی، خب ولی من حالا یه ذره همین نکته ها رو میارم تو پروسه، میگم یه ذره داستانوار، شاید هم اشتباهات خودمون رو بتونیم ببینیم، هم ببینیم که مارکت چه درسی به ما داد.
ما اون موقع کاری کردیم برای ما تکنولوژی خیلی جذاب بود، یعنی که آقا یه کاری داریم میکنیم که هیچ کس نمیکنه. هر جام توضیح میدادیم همه چشا گرد و تشویق و دست و همه کلی حال میکردن دیگه. و اصلا اون موقع تو ایران که آگمنتد ریالیتی اسمش هم خیلی نشنیده بودن، حالا چه برسه از نزدیک ببینن. بعد ما اون موقع یه کارهای عجیب غریب میکردیم، مثلا حسین تو تک این داستان آدم توانمندی بود به خاطر اینکه کارش بازی سازی بود. مثلا اون موقع بیشترین تکی که توی آگمنتد ریالیتی بود این بود که آقا یه دونه صندلی رو میتونستی توی محیط بیاری بدون اینکه ابعاد اون صندلیه رو واقعا بهت نشون بده، ولی ما میتونستیم مثلا 10 تا دونه آبجکت رو بیاریم تو محیط و اندازه های همش هم واقعی باشه، مثلا تازه نور محیط هم ببینه، خب دیوار هم تشخیص بده. حالا امروز این چیزی که داریم صحبت میکنیم وقتی دیگه موبایل ها 3 تا دوربین دارن چیز عجیبی نیست چون عمقو میفهمن، نور رو میگیرن. ولی اون موقع ها با اون 6 سال پیش با اون تکنولوژی دوربینای خیلی چیز عجیب غریبی بود. خلاصه وقتی ما میدیدیم همه حال میکنن ما هم خودمون خب خیلی ذوق میکردیم و اشغال میکردیم با اینکه ای بچه کار خفنی داریم میکنیم و همین هی باعث میشد که ما بگیم ما خفنیم، ما هیچ کس نمیتونه این کارو بکنه، ارزشمون خیلی زیاده و. ولی جلوتر که رفتیم، حالا این جلوتر که دارم میگم واقعا تو همون شاید اتفاقی که دارم میگم مثلا 3-4 ماه حتی بعد از دوره تموم شدن اکسلریشنمون، اون موقع باقای رحمانی خیلی سر این قضیه صحبت میکردیم. من دقیقا یادمه اون موقع ما میگفتیم ما 3 میلیارد تومان اینوست میخوایم برای اینکه از نقطه A به نقطه Z برسیم و دقیقا هم یادمه ها، یعنی میگفتیم آقا ما 3 میلیارد تومان بگیریم که دیگه بتره کنیم. ولی واقعیت این بودش که اصلا تکنولوژیه، یعنی امروز من دارم این حرفو میزنم و امروز واقعا اصلا خودم همچین آگاهی نداشتم، تکنولوژیه اصلا بهونه‌ای بیش نیست، چه بسا که اصلا بهونه اشتباهیه. به خاطر اینکه وقتی یه تکی من داشته باشم که نتونم وایرلش کنم، همه آدما نتونن استفادهش کنن، هزینه تولیدش خیلی زیاد باشه، هزینه درآمدش نتونه هزینه تولیدش رو در واقع ساپورت بکنه و اسکیل بکنه، خیلی خیلی از لحاظ بیزینسی اشتباهه. کما اینکه خیلی از سرمایه گذارام اون موقع دوست داشتن سرمایه گذاری کنن ولی همه میگفتن آقا مثلا بیا یه فاند 100 میلیون تومانی 200 میلیون تومانی بگیر یه ذره برو جلو و این حرفا. کما اینکه امروز باز هم مطمئنم من اگر یه سید فاندی هم اون موقع میگرفتم بازم به جایی نمیرسیدم، به خاطر اینکه همین امروز هم که داریم با هم صحبت میکنیم بعد از گذشت 6 سال هنوز عامه جامعه پذیرش این تکنولوژی رو در اسکیل بزرگ نداره و چیز اساسی که ما یاد گرفتیم این بود که واقعا نگیم تکنولوژی خفنی داریم و بیایم خیلی کار بزرگی بکنیم. اگر هم داریم به تکنولوژی مینازیم باید اینوستورایی باشن که تک بیس باشن، تکو بفهمن، بازه زمانی طولانی سرمایه گذاری رو بفهمن، هدف از سرمایه گذاری و رسیدن به یک نقطه ای رو برای تکنولوژی بفهمن. چون خیلی موقع ها ما میبینیم که آقا یک شرکتی x میلیون دلار سرمایه گذاری میکنه هیچ پروداکتی هم نداره، 6 ماه بعدم ازش هیچ پروداکتی نمیبینی. ولی بعضی سرمایه گذاری لانگ ترمه، امروز سرمایه گذاری میکنن ولی میدونن بعد از 2 سال به چه نقطه‌ای باید برسن. تو ایران هنوز هم این پتانسیل وجود نداره، یعنی سرمایه گذاری شورت ترمیه، اگرم لانگ ترمه داره فیدبک میگیره، یعنی پروداکت تو بازار اون رشد KPIش و رشد متریکش رو داره میبینه. تک هنوز تو ایران از جنس اینوستمنت به نظر من عقبه. شاید ما اگر اون موقع خارج از کشور بودیم سرمایه گذاری داشتیم که نحوه استفاده از AR رو توی اسکیل خیلی بزرگتر تو دنیا میفهمید میتونستیم بیزنس موفق بکنیم، ولی به نظرم هر کاری اون موقع در ایران میکردیم احتمالاً موفق نبود. اکثر نکات خودت گفتی، من حالا فقط سعی کردم روی تایملاینی بیارمش که یه ذره قابل درک‌تر باشه. حرفی که داری میزنی خیلی حرف درستیه. اتفاقا این نکته‌ای که داری میگی و منو یاد یکی از کنفرانس‌های استیو جابز میندازه که وقتی که دوباره برمیگرده اپل و همه کمپانی رو جمع میکنه و راجبش صحبت میکنه و اجازه سوال و جواب میده، خب یه سری از آدمایی که توی اون جمع بودن خیلی مخالف این بودن که استیو جابز برگرده و شروع کردن ازش سوال پرسیدن و یه سری سوالای تقریباً حالتی بود که جنبه یه مقداری حالت توهین‌آمیز هم داشت میدونی، و توی اونجا جوابشو استیو جابز خیلی خوب میده. مثلا اونجا تکنولوژیستایی که تو اپل بودن ازشون سوال میپرسن که آقا چرا یه تکنولوژی که انقدر خوبه داره کار میکنه و خیلی جذابه و نسبت به تکنولوژی دیگه خیلی برتره رو ما توی اپل
داریم اینا رو دیگه استفاده نمیخوایم بکنیم و میخوایم بریم سر چیزای دیگه و داشتن این استیو جابز رو به چالش میکشیدن که این چرا تصمیم فکر می‌کنی تصمیم درستیه. و استیو جابز هم این حرفی که میزنه دقیقاً همین حرفه که میگه بیشتر شرکت‌های دنیا اشتباهی رو که انجام میدن و کاری که میکنن و اعلام هم میکنه که خودش بیشترین سهم از این اشتباه داره اینه که یه تکنولوژی باحالی رو وقتی پیدا میکنن دنبال اینن که ببینن حالا با این تکنولوژی باید چی کار بکنن. یعنی مثلا من باب مثال این LED و LCD هایی که مثلا حالت کرو داره رو میتونی خم بکنی، مثلا به تکنولوژیش رسیدیم ای ول عجب چیز باحالی بریم اینو بفروشیم، میدونی. و استیو جابز مثلا جوابش این بود که باید تو از یوزر اکسپریانس شروع بکنی، بگی من چه کاری رو میخوام اکامپلیش بکنم، حالا برم ببینم توسط چه تکنولوژی میشه انجام بشه، نه اینکه نگاه کنم ببینم چه تکنولوژی دارم حالا برم این تکنولوژی رو بفروشم. و این یه قضیه است. و قضیه دیگه هم اینطوریه که بستگی هم داره که میخوای چیکار بکنی. یه زمانی هست تو میخوای بیای مثلا 10 میلیون 20 میلیون دلار 30 میلیون دلار در سال از یه یونیتی از یه پروداکتی بفروشی. این یه چالش و یه بحثه. یه زمانی هست تو اسکیل کمپانی و تو کوارترایی که اینا باید میت کنن باید توی بیلیون دلار مثلا سلز داشته باشن، اون یه بحث دیگه است و نمونهش هم خیلی زیاد دیدیم. مثلا تو گوگل مثلا یادت گودر بود چی بود ما یه زمانی خیلی هممون استفاده میکردیم، گوگل ریدر بود که همه گودریدز بود فکر کنم اگر اشتباه نکنم، توی همچین مایه‌ای بود ولی فکر کنم اصطلاحی که ایرانی‌ها انداختن روش گودر بود مثلا، همچین چیزی بود. با اینکه یه طول خیلی نسبتا موفقی از دید ما ایرانی‌ها که خیلی ازش استفاده می‌کردیم، گوگل دیپریشییتش کرد و دیگه دیسکانتینیو کردش و یکی از دلایلش همین قضیه بود. یکی دلیلش این بود که تو وقتی می‌خوای یه گل خیلی بزرگ داری ممکنه در ظاهر پروداکت موفقی به نظر برسه ولی اصلا این پروداکت تو اسکیل مثلا من بخوام بیلیون دلار بفروشم و به میلیون نفر بفروشم و تو اون قضیه نیست. و استفاده از تکنولوژی برای اینکه تو بخوای به یه محصولی برسی کار غلطیه. تو با یوزر اکسپریانس باید شروع کنی ببینی چه کاری رو میخوای اچیو بکنی، چون بایست هم میکنه. یعنی تو به خاطر اینکه تکنولوژی یه سری قابلیت داره میخوای الکی بکنی تو پاچه مشتری. مثلا نمونه مثالش برنامه‌نویسا دیدی مثلا میرن یه سری اسکریپت ها و اینا رو مثلا از این ور اون ور میگیرن و چون اون اسکریپت یه سری قابلیت باحال داره برای کاستومایزیشن همه اون آپشن ها رو میخوان تو پروداکت بذارن و این کار درستی نیست. تو باید اتفاقا از اون ور بیا نگاه بکنی که ببینی من چه کاری رو میخوام انجام بدم و اتفاقا کمتر کردن اون فیچرها خیلی به نفع مشتری تا آپشن های بیشتری بهش ارائه دادن. آره دقیقاً همینطوره. و نکته‌ای هم که اینجا خیلی مهمه اینه که وقتی ما تجربهمون کمه خیلی فکر بزرگ کار نمیکنه، یعنی معنی اسکیل اپ کردن رو درک نمیکنیم. حتی امروز هم من خیلی از بچه‌ها رو میبینم که با این موضوع مسئله دارن. یعنی من وقتی میگم آقا تو چقدر بزرگ میشی، اون ته ذهن بزرگ اونم هنوز خیلی کوچیکه. یعنی ما اون موقع فکر می‌کردیم میتره کنیم، مثلا میایم با لیو و دقیقاً یادمه دیگه اون موقع ما با لیو صحبت کردیم، با نیلپر صحبت کردیم، با راحت ایران صحبت کردیم، با آکاژو صحبت کردیم. ولی امروز که من میبینم مارکت سایز اون حوزه رو میبینم میگم بابا بچه بازیه، اصلا چیزی نیستش. ما یه جایی هم باید واقعا ته اون بیزینس رو بتونیم ببینیم و باید بلند پروازی بکنیم، باید بزرگ فکر کنیم و سخته. نه تو حرف که آدم میگه راحته ها، ولی وقتی میخواد بیارتش بکنش عدد و رقم رو اکسل، میخواد بکنتش KPI و متریک، خیلی رسیدن بهش سخته. من همیشه یه چیزی که الان به خیلی از تیم‌ها میگم اینه آقا بزرگ فکر کنی، ویژن داشته باشی. حالا ممکنه آدمش نرسه ولی آدم باید یه گول سنگین بذاره که بره بهش برسه دیگه. ما همینجوری گله کوچیک میذاریم بهش نمیرسیم. میگن اونی که واسه مثلا دانشگاه شریف درس میخونه خیلی موقع دانشگاه آزادم قبول نمیشه، بعد اون گله رو انقدر بزرگ بذاری که آدم تلاش کنه بالاخره اون چیزی که میخواد برسه. ما تو استارتاپ ها اون زمانی مسئله رو خیلی داشتیم، همین الانش هم داریم به نظر من یادمه دیگه اون موقع که تو از خارج برگشته بودی و اومده بودی ریحونا که راه انداختین، یه سری حرفایی که میزدیم ما میگفتیم بابا حالا فکر کردیم میتونه برسه، سخته و واقعا هم سخت بود، ولی احتمالاً گل شما اونقدر بزرگ بوده که حالا تازه به یه جایش رسیدین، بازار کلی فیدبک داشت و اینا، حالا در نهایت به اون موفقیتی که میخواستین دست پیدا نکرد ولی تمام تلاشه رو کردین که به اون گل بزرگه برسین.
گلای ماها حداقل مثلا اون موقع خود ما گلامون واقعا کوچیک بود. دنبال این بودیم که آقا مثلا بریم با یه دونه تولید کننده مبلمان و صندلی مثلا قرارداد ببندیم. بابا مثلا من اون موقع با 100 تا میرفتم قرارداد می‌بستم. ولی اصلا 100 تا نبود تو ایران. میدونی مثلا کلا 4 تا دونه 5 تا دونه تولیدی داشتیم که محصولاتشون تکرارپذیر بودن. یعنی یه صندلی مثلا 10,000 تا میزد، ولی غیر از این 4 5 تا دونه مابقی بازار همه مبل دونه‌ای تولید میکردن، سفارش مشتری میزدن. میدونی من امروز میگم خب آقا اون مارکته که بچه بازیه، ولی اون موقع که نمیفهمیدم. یعنی همش هم اگه میبستی باز هنوز بازم هیچی نبود. آره بازم هیچی نبود. ببین دقیقا همون نکته است که ما محو اون چیزه شده بودیم، محصوله شده بودیم. در صورتی که همین امروز هم فکر کنم اگر به خود من بیای بگی آقا مبلمان تو بچین تو خونه بعدش بخر، احتمالاً امروز هم باز من میرم یافت‌آباد 4 تا مبل میبینم. خب ولی شاید واقعا 5 سال دیگه اینطوری نباشه. ببین یه جمله معروفی اصلا هست، میگن که first time entrepreneurs, first time founders are obsessed with product, second time founders are obsessed with distribution. یعنی اون کسایی که اولین بار دارن یه استارتاپ ران میکنن خیلی به قول خودت محو تکنولوژی هن. اونایی که برای بار دوم دارن استارتاپ ران میکنن درگیر فروش و دیستریبیوت کردن و اینی که تعداد آدمای خیلی زیادی پروداکتشون رو ببینن. و من هم خودم شخصا این تجربه رو ما هم الان هم داریم میکنیم. یعنی مثلا به مثال مثلا من یادم نمیره که چقدر سر مثلا ریحون من به تمام دیتیلا گیر میدادم، به تمام کپیا گیر میدادم و انرژی خیلی زیادی مو داشتم روی محصول میذاشتم، در صورتی که تو میدونی که محصول اگر موفق بشه پول براش میاد و بعد تو میتونی تمام اونا رو فیکس بکنی. یعنی تایم تو مارکتت بعضی موقع خیلی خیلی مهمتر از خود محصوله. و یکی از راهاش هم اینه دیگه، میگن مثلا یه پروداکت خوب، یه محصول خوب اگر یه تیم فروش بد داشته باشه 100% فیل میشه، ولی اگر یه تیم فروش خوب داشته باشی و پروداکت بد داشته باشی باز چانس این که تو بتونی با فروش کردن و یکم جلوتر رفتن و دوباره پول در آوردن و ریسورسات اضافه کردن و برگردی پروداکت رو فیکس کنی خیلی بالاتره و دوباره برمیگره به همون بحث دیستریبیوشن. و به مثال ما هم الان خودمون شخصا توی ترایب ما ورژن یکی که الان درست کردیم و تو مارکت هست پروداکت فوق العاده باگی. یعنی مثلا من حالا درسته شاید تو پادکست راجعش حرف بزنم ولی خیلی مثلا راجعش توییت و اینا نکردم چون هنوز مثلا اون پروداکتی شاید دوست دارم بگم منیفستیشنی از طرز تفکر منه هنوز نیست، ولی انقدر روی سیلز و مارکتینگ و اینی که به دست آدمای مختلف برسه فوکس کردیم که تونستیم فاندینگمون رو ببندیم، تونستیم تیمو بزرگتر بکنیم و حالا داریم برمیگردیم یواش یواش همه اون چیزایی که فکر می‌کردیم بعد روز اول درست می‌بود الان داریم درست می‌کنیم. ولی اگه فوکسمون رو روز اول گذاشتیم روی اون اصلا نمی‌رسیدیم به این مرحله که بخوایم حالا برگردیم درستش بکنیم. و اینم یکی از اشتباهاتی که من شخصا کردم. این کارا رو منیج کردن خیلی سخته چون آدم اول از همه باید با خودش دائما مقابله بکنه و اصولا بچه‌هایی هم که میان کالای استارتاپی را میندازن خیلی توشون آدم ایدئالگر زیاده. یعنی ما اصولا آدم ایدئالگرا میبینیم تا آدم‌هایی که حالا یه ایده‌ای دارن میخوان یه کاری بکنن و این ایدئالگرایی سم دیگه. ایدئالگرایی سمه. اصلا میگن get the fuck out of your own way. میدونی از جلوی راه خودت بیا کنار. آره واقعا همینه. آره و سنگا رو ما خودمون جلوی پای خودمون میندازیم، بقیه جلوی پای ما نمیندازن راستش بخوای. و به نظر من ولی به نظر من همینطوری مچر که میشی و بزرگتر که میشی یواش یواش میتونی جاجمنت داشته باشی که چه کارهایی رو مهم نیست چه کارهایی رو مهمه. میدونی چون من خودم هم دوست ندارم که بررسی به این بشه که پس آقا محصول اصلا مهم نیست بریم مثلا بفروشیم، میدونی، ولی جاجمنت کالات یواش یواش دیتا پوینت بیشتری داری برای اینکه اون کالا رو انجام بدی. ولی همه چی مهمه ها، توازن و بعدم نقطه توازن رو باید پیدا بکنه دیگه. همین و کار سخته اینه. همه چیز مهمه، اصلا قرار نیست هیچ چیز درجه اهمیتش کم و زیاد باشه، به خصوص امروز. یه مثلا چند وقت پیش که بچه صحبت می‌کردم میگفت آقا تک اینو ولش کن، حالا میریم به یه چیزی میرسیم. گفتم ببین تک اینو ولش کن من 4 سال پیش قبول داشتم، ولی امروز
عامه جامعه ما از تکنولوژی تعریف نسبی داره، یه کفی رو داره درک میکنه. تو دیگه نمیتونی اون کف رو رعایت نکنی. تو باید حداقل جامعه اون تجربه‌ای که به وجود اومده رو اول از همه نیاز کنی، چون یه موقع هم تو یه چیزی میدی بیرون انقدر دیگه بده، واقعا برگردوندن رو نقطه صفر کار سخت‌تری میشه. برندت میره، اورنست میره، اسمت میره، همه چیت میره. امروز باید سطح توازن و تعادل رو به نظر من بیشتر از هر چیزی نگه داشت. فکر میکنین چطوری میشه کسی که مثلا تازه داره شروع میکنه این تجربه رو کسب کنه؟ حالا آخه یه زمانی هم هست واقعا باید خاکشو بخوری میدونی، یعنی واقعا باید اشتباه رو بکنی، هر چقدر هم کتاب بخونی، هر چقدر هم پادکست انجام بدی، باید خاکشو بخوری. تنها روشی که من دیدم، مطالعه کردم که مثلا برای اینکه بتونی این کارو چجوری پیش ببری، زودتر به اون مچوریتی و به اون پختگی برسی، نه که هر چی زودتر شروع کنی. ببین 3-4 تا پوینته به نظر من. اول از همه که زودتر باید شروع کنی. این که یک، یه ذره باید سخت‌جون باشی، نه برای استارتاپ راه انداختن. به نظر من امروز برای یه دونه مغازه زدن، یه رستوران زدن هم باید سخت‌جون باشی. اصلا هر کسب و کار خیلی سخت‌تر از قبل شده. نکته بعدی اینه که بخونی. حالا هر کدوم از اینا 1% تأثیر داره. میدونی ممکنه 10% سخت‌جونی تأثیر داشته باشه، 10% زود راه انداختن، 10% مطالعه، ولی 2-3 تا چیز هست که به نظر من خیلی مهمه. اکثر این مشکلاتی هم که دارم میگم 99%ش رو شخص من داشتم، حالا شاید بچه‌های دیگه که با هم کار میکردیم نداشته باشن. اول اینکه فکر نکنیم همه چی رو میدونیم. خیلی بچه‌ها موقعی که شروع به کار میکنن فازشون اینه که آقا همه چی رو میدونن، در صورتی که چیزی که ماها از بیرون میبینیم یا حتی ممکنه خیلی مواقع آدمایی که با ماها صحبت میکنن این سیگنال رو از ما میگیرن، اینه که خب آقا این که اگر همه چی میدونه اصلا تارگت من نیست، این نه دنبال یادگیریه نه چیزی، کلی درای مذاکره رو خودش میبنده. خب آدما اون چیزایی که میدونن رو بگن میدونیم، اون چیزایی که میگن نمیدونیم رو بگن نمیدونیم. نکته بعدی اینه که آدما به نظرم هر کسی در هر سنی به یه اندازه توانمند هستش که نقطه قوت و ضعف خودش رو بشناسه. آدم با خودش رو راست باشه، بگه آقا اگر من برنامه نویس خوبیم، کار مارکتینگ نمیتونم بکنم، یا من آدمی نیستم که برم مثلا قانون گذاری رو بفهمم، فقط میتونم یه کاری خوب انجام بدم، اون نقاط ضعفش رو اول شناسایی بکنه، رو نقاط قوتش بیشتر وقت بذاره. حالا یا برای اون کار بره کوفاندر بگیره، یا بره مشاور بگیره، یا بره با یه سری آدم صحبت کنه، نمیدونم، 1000 تا راه هست. ولی بحث اول من شناختن اون نقطه قوت و ضعف است. چون ما خیلی موقع ها میخوایم بگیم آقا ما خیلی قوییم و تو همه چی عالیم، طرفی که تو اون حوزه تو نقطه ضعف داری قوی باشه سر یه اینجوری میفهمه. خب نکته بعدی هم اینه که ما اگر توی حوزه‌ای داریم کار میکنیم، مثلا فرض کن من تو حوزه حمل و نقل مثلا اگر دارم کار میکنم، برم یه ذره از آدمایی که تو اون حوزن برم گپ بزنم، رفیق شم. حالا تازه من اصلا فاز اول فاز منتورشیپ و اینا رو نمیگم. الان من بازی اشتباهی که میبینم، مثلا طرف میاد تو حوزه مثلا حمل و نقل داره کار میکنه، دانش من مثلا تو حوزه ای کامرسه، میاد به من میگه آقا بیدو بشی منتور ما. اول از همه مثلا توی دنیای دیگه توی دنیای دیگه درسته، حالا جفت کاری که داره میکنیم بر بستر اینترنته، ولی الان واقعا حوزه های مختلف داره دانشش تخصصی میشه. ممکنه بیاد از من مثلا یه سوال راجع به سرمایه گذاری بپرسه، این خیلی اوکیه، ولی اینی که مثلا من در یک حوزه دیگه بشم منتور تو، به نظر من خیلی اشتباهه. آدم باید حوزه خودش رو بشناسه، آدمای قدر حوزه خودش رو بشناسه، کامیونیتی حوزه خودش رو بزرگ کنه و سوال درست بپرسه. باز یه چیزی که خیلی ضعف بین آدما میبینیم اینه که آقا تو مثلا نمیدونم میای از من نوعی، همه اینا واقعا مثاله، سوال راجع به منابع انسانی میپرسی که اصلا من احتمالاً هیچ تجربه‌ای ندارم، یا یه سوالی میپرسی که جوابش ممکنه 6 ماه دوره آموزشی باشه. این درست سوال پرسیدنه آدمه رو اصلا بشناسی، بدون این آدمه کیه، از این آدمه چه سوالی بپرسی و چطوری با این آدمه برای سوالهای بعدی رابطتو نگه داری. من به نظر مجموعه ای از این عاملا باعث میشه آدم به جای اینکه 20 بار خطا کنه 5 بار خطا کنه. چون تو به نظرم با استیو جابز هم رفیق باشی پیش بری بازم خطا میکنی، یه چیز بدیهیه. واسه همین آدم تنها کاری که میتونه بکنه با این راهکارهای مختلف تعداد خطاهای خودش رو کمتر کنه، احتمال رسیدن به موفقیت رو بیشتر کنه. همین. ببین چیزی که پررنگتر و پررنگتر و پررنگتر میشه، هم
الان برای زندگی شخصی من و هم صحبتایی که من با بچه‌ها تو پادکست‌ها میکنم، سوال درست پرسیدن خیلی مهمه. میدونی خیلی مهمه، خیلی مهمه. اصلا حتی ما تو جلسه‌ای هم که مثلا بچه‌ها رو اینترویو میکنیم که مثلا به تیم جوین بشن، اصلا کمتر ما حرف میزنیم، اونا دارن صحبت میکنن. و اتفاقا اون قسمت آخرش ما معمولا مثلا اگه یه اینترویو 1 ساعت هست و مثلا نیم ساعت ما حرف زدیم، ما نیم ساعت دومو اختصاص میدیم به اونا که از ما سوال بپرسن. میدونی که آقا شرکتی که داری میخوای جوین بشی چه سوالی ازش داری. و اتفاقا اون قسمتی که برای ما پررنگ ترین قسمت قضیه است، سوالایی که اونا ما میپرسن که برای ما اینه که آقا اینا آیا سوال درستی از ما میپرسن یا سوال غلطی دارن از ما میپرسن، یا حتی تو طراحی محصول سوال درستی داره میپرسه یا سوال غلطی داره میپرسه. چون و من خودم اینی که من دارم بهت میگم، من پادشاه سوال اشتباه پرسیدم. اما یعنی من انقدر سوالایی میپرسم که اصلا شاید جوابام منو به یه راه، یعنی یه سوالی میپرسم یه جوابی میگیرم، بعد یه چراغ برام روشن میشه، بعد میرم یه راه دیگه و بعد که میرم اونور میگم اصلا این سوال درستی نبود، سوال درست مثلا یه سوال دیگه بود. میدونی؟ و اینی که تو بتونی دیتک کنی سوال درست رو انجام بدی خیلی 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 سوال خیلی خیلی نکته مهمیه توی زندگی. حتی میدونی نه اصلا همه چی. آره اصلا زندگی بخشش بازی با کلماته. حالا بازی با کلمات شامل خیلی چیزا میشه دیگه، داستان بشینه به تمرگ دیگه. میدونی همه جا کلمه اهمیت خیلی زیادی داره، چیدمان این کلمات کنار هم خیلی مهمه و توانمندی آدم‌ها رو نشون میده و دروغ نگفتن. البته به نظرم آره یه نکته دیگه هم به نظر من خیلی مهمه و شاید آدما به صورت دیفالت و پیش‌فرض این توانو نداشته باشن، چون خیلی کار سختیه حتی از نظر سایکولوژیکی. اینه که تو وقتی داری صحبت میکنی یا وقتی داری فیدبک میگیری، تو بتونی از خودت بیای بیرون. میدونی؟ یعنی مثلا آقا اگر یکی یه حرفی به من سهیل علوی میزنه، این فیدبک رو چون اصلا یه مثال برات بزنم، من همین پیروز ما با بچه‌ها رفته بودیم آفساید، من و محسن و سیاوش، و داشتیم با هم رترو داشتیم و ببین من گریل شدم. میدونی این وسط که آقا مثلا اینجا چرا اونجوری شد، اینجا چی، و تو یواش یواش می‌بینی داره به کاراکتر و کانفیدنس داره ضربه میخوره. میدونی؟ یعنی اصلا کلا داری اونطوری میشی. ولی من تونستم کاری که، یعنی اینم بر اساس تمرین، خودم میومدم بیرون، منم به عنوان یه سوم شخص میشستم انگار بغل اونا و منم خودم، یعنی سهیل علوی رو من خودم روبروی خودم میدیدم و واقعا جاج میکردم که آیا این سوالا و این تیکه‌هایی که این حرفایی که دارن به این میزنن آیا فیره. میدونی؟ آره فیره. میدونی؟ آیا تمام دیتا رو دارن اینا که دارن این نظر رو میدن؟ دارن، ولی یه سری دیتا رو من دارم اونا ندارن. ولی اینی که تو بتونی خودتو سوم شخص بکنی و پرسونال نکنیش اینو و همه اینا رو اتفاقا به عنوان اپورتونتی، یعنی مثلا من مثلا از یه حالت این که ولم کنین بابا مثلا چقدر همتون دارین قهر میزنین و این داستانا، یا میتونستم این پرسپکتیو رو به قضیه داشته باشم، یا با یه سویچ یه لحظه‌ای این که تو پسر چقدر خوششانسی که یه آدمایی داری که اینقدر باید رادیکال کندور دارن و دارن به تو فیدبک میدن و اگه تو میخوای واقعا رشد واقعی داشته باشی، چه چیزی بهتر از اینه که یکی اینقدر صریح و واضح بدون اینکه مسائل شخصی اینا رو قاطی بکنه به تو بتونه فیدبک بده. یعنی از یه لحظه با یه پرسپکتیو، از یه لحظه این که عصبی داری میشی، شاید حالت بده و نسبت به اینکه کانفیدنس تو اینا داره همه صدمه میخوره، سریع تبدیل میشی به یه آدم خوشوقت رو کره زمین. و این پرسپکتیو و این نوع نگاه به این که و کار مهمتر از توه. میدونی؟ این مجموعه این که کار انجام بشه خیلی مهمتره. اینی که کی حرف درستو میزنه با کار درستو کردن خیلی مهمه. یعنی کار درست انجام شدن از این که who is right خیلی مهمتره. میدونی؟ و اینا چیزایی که باعث پختگی یواش یواش میشه و واقعا میگم تو میتونی بازی سوپر ماریو رو بشینی توتوریال نگاه کنی و کتابشو بخونی و کی باید بپری رو باید انجام بدی، میتونی همه این نالجا رو کسب کنی. ولی بعید میدونم که دست اول سوپر ماریو رو بزنی همون دست اول تا آخرش بری. به هر حال با تمام نالجی که تو باید بخوری زمین و باید دستت بیاد. میدونی؟ هر چقدر هم که این نالجا رو کسب کنی، تو باید چند بار اون مرحله بخوری زمین تا بفهمی چقدر باید بپری تا برسه. آره فقط ببین این نکته هایی که داریم میگیم صرفاً تسریع میکنه مسیر رو.
وگرنه اصلا هیچ چیزی جایگزین تجربه نمیشه، به خاطر اینکه من نوعی توی نوعی یه خلق و خوی داریم که عوض نمیشه، تش یه ذره این ور اون بر میشه و من همه چی رو 100% بدونم در دنیای واقعی خیلی از اتفاقات بازخوردی از خلق و خوی خودمه دیگه. خب در نتیجه کلی از اون چیزایی که دیدم و میبینم و میخونم و یاد میگیرم با توجه به رفتار من فیدبکش عوض میشه و آدما حتما باید تجربه کنن، اصلا اینکه به نظر من اولین گامشه. ولی دونستن این موارد به نظر من مسیر شکست رو میتونه سریعتر کنه، مسیر موفقیت رو میتونه سریعتر کنه. آدم زمان کمتری بسوزونه، وقتی زمان کمتری میسوزونیم زمان داریم که دوباره تجربه کنیم. میدونی اینم خیلی، مثلا ما امروز که داریم تو حالا من نسبت به تهران همین جایی که هستم دارم میگم دیگه، شاید من نوعی آریند 6 سال پیش اگر یه کاری میکردم 3 بار میتونستم ترای کنم، بنابر دلایل زیادی، سختی، تورم، کوب، زحمات، امروز نتونم بکنم. میدونی در نتیجه من هر کاری رو بتونم سریعتر انجام بدم، احتمالاً بتونم یه ذره بیشتر وقت داشته باشم تلاش کنم. همه اینا کنار همه که به نظر من اون مسئله رو بر ما میسازه دیگه. میگن فیل فست، میدونی؟ آره واقعا فیل فسته. آره. این فسته خیلی طول میکشه تا بفهمی فستش چقدره، میدونی خیلی طول میکشه. حالا به عنوان یه اینوستور، تو که این دانش رو داری که کسایی که دارن اول شروع میکنن انقدر خطا میخوام بکنن، این شاید این همون چالنجی که ما همون دوره هم که خودمون داشتیم تو اون استیج فاندینگ میگرفتیم، شما به عنوان یه کسی که اینوست میکنین روی استارتاپ های دیگه اینو چجوری میبینین؟ شما که انتظار دارین فیل بشن در حالتهای خیلی زیادی، کسایی که فرست تایم فاوندرن، این چالش رو دارین تو کمپانیتون؟ یعنی از یه طرف تو این علمو داری که اصلا اشتباه نکردن جزوی از بازی، اشتباه کردن جزوی از بازیه و اشتباه نکردن یه دیگه خیلی باید ایدئالیست باشی که بخوای اونجوری نگاه بکنی. ولی تو که حالا تو پوزیشن هستی که دارین رو استارتاپ‌های دیگه فاند میکنین، دارین جاجمنت کال میکنین که رو چه تیمایی سرمایه‌گذاری بکنین، و اگر اون شخص فرست تایم انترپرنوره، که البته فرست تایم انترپرنور یعنی حتما تو چند تاش هم یه چه سری کارهای حالا سایت پراجکت و اینا هم داشته دیگه، ولی اونو چجوری شما میتونین مثلا بالانسش رو ببینین که آقا این اولین بارشه داره این کارو میکنه، منم که طبق تجربه میدونم کسایی که اولین بار دارن این کارو میکنن خیلی غلط میرن، اینو چطوری بالانسش میکنین؟ ببین اول از همه بی‌تعارف به نظر من خیلی حسیه، یعنی نمیتونم یه سری بخشش رو خیلی توی کلمه بیارم بگم. خب ولی چند تا پارامتر هست که میشه گفت و به نظر من پارامتر شناسایی ما هم به نوعی هست دیگه، حالا ما و یا هر کس دیگه. یه بخشش رو تو حرفای قبلیم گفتم. ببین یه سری آدم‌ها یه سری چیزا رو میدونن، یه سری چیزا رو نمیدونن. به نظر من خیلی خوبه که تو جلسه سرمایه گذاری، هر جلسه نمیخوام محدودش کنم، آدم اون چیزایی که بگه میدونه نمیدونه رو بگه، جواب بی خود براش نده. یعنی من هر آدمی که میبینم داره در یک حوزه کار میکنه و سعی میکنه فقط یه جواب بده که داده باشه، این بر من یه پوینت منفیه. چرا؟ چون به نظر من بعدن این چون به نظر من بعدن این داستان به ضرر خودشه، یه سری اتفاقای بد میفته کمایی که ما داریم میبینیم، خب، و بعدن اینو نمیاد بگه، چون احساس میکنه اگر بگه داره خودش رو ضعیف میکنه، در صورتی که نه، تو خودت ضعیف نمیکنی. تو یکی از کارهای اینوستور غیر از پول دادن اینه که بدونه کجاها کمکت میتونه بکنه، و اگر من نفهمم نقاط ضعف تو چیه و تو به من نگی حتی خیلی مواقعش ممکنه منم نفهمم دیگه، نمیتونم تو جای درست کمک تو بکنم، یا حتی ممکنه من اگر تو به من نقاط ضعف تو بگی اصلا من بفهمم من برای تو اینوستور خوبی نیستم. میدونی اینا خیلی چیزای مهمیه. حالا شاید اونا که دفعه اولشون پول نگرفتن نمیتونن بفهمن رابطه اینوستور و تیم چقدر رابطه از یه جایی به بعد عمیقیه. این پس یه چیزیش که آدما با هم به نظرم باید راست باشن. نکته بعدی، به نظر من تو یه بخشی آدمای تالنت رو میشه شناخت. آدمای تالنت از این که کجا داره فرصت پیدا میکنه، کجا رفته واسه یک مسئله راه حل داده، نیومده یه راه حلی بده که ایشالله یک مسئله ای رو درمون بکنه. خب چیزایی که احتمالاً تو خیلی از کتابام راجع به این قضیه نوشتن. این خیلی پارامتر مهمیه. ما یکی از چیزایی که واقعا برامون امروز مهمه، شاید 2 سال پیش مهم نبود، اینه که آدمه حداقل مسیر 6 ماه 8 ماهش رو میدونه.
و یه ذره دید بیشتر از جلوی پاش داره و کسی که راجع به آینده یه ذره نگاه داره، حالا این آینده میتونه پروداکت رودمپش باشه که آقا من چه زمانی چه کارهایی بکنم، آدمی که متریکشو میشناسه. به نظر من آدمی که داره استارتاپ را میندازه باید فایننس رو یه ذره بفهمه. هزینه چیه، درآمد چیه، هزینه های واقعی چیه، درآمد کسب کردن واقعا چجوریه، من تا کی پول در نیارم از کی شروع کنم پول در آوردن. نکته خیلی خیلی مهم پول خرج کردنه. میدونی اینی که من یه دونه گوگل اکسل شیت درست کنم یا یه اکسل شیت درست کنم بیام بگم خب من از روز اول 10 تا دونه آدم لازم دارم و از ماه اول هر 10 تا آدم من با ماهی 7 میلیون حقوق نشستن. من اگر همین الان به خود سهیل علوی مثلا اگر تاپ حقوق بازار 7 میلیون تومان باشه و برای 10 ماه بهش 10 تا 7 میلیون تومان بدم برای اینکه آدم‌های متفاوتی رو استخدام بکنه، مطمئنم نمیتونه در آن واحد 10 نفر آدم رو استخدام کنه. آدم پیدا کردن آقا طول میکشه. یعنی کسی که به من تو اکسل شیتش نشون میده از روزی که پول گرفت 10 تا آدم رو می صندلی نشستن، به نظر من هیچی از منابع انسانی نمیدونه. خب تیم یواش یواش بزرگ میشه. آدم پیدا کردن راحت نیست. اولین چیزی که به من نشون میده اینه که خب پس تو هر آدمی بیا جلو پات استخدام میکنی دیگه، نمیری آدمای تالنت جمع کنی، نمیری آدمای هم مسیر خودت جمع بکنی. موقعی که آدما کوفاندرن به نظر من هم مسیر بودنشون با هم خیلی مهمه. اینه که ویژنشون یکی باشه، تجربه قبل از اون راه انداختن اون کسب و کار رو با هم داشته باشن. حالا نه الزاما خیلی زیاده اینا، اینجوری هم نیست که بگم من تیمی اینوست نکردم که تجربه قبلی هم با هم در واقع داشتن بوده، آدما با هم آشنا شدن و خیلی هم سریع کار راه انداختن. اینا هر کدوم یه چک پوینته، امتیازه به نظر من. مجموعه این عوامل به من اطمینان بیشتری میده برای اینکه بتونم تصمیم بهتر بگیرم یا به اون تیم اعتماد کنم. برای من فاکتورها همیناست واقعا، خیلی چیزی بیشتر از این نیست، حداقل توی 3-4 تا جلسه اول. اینا پارامترهای شخصی من. الان اوضاع فینووا چطوریه؟ یعنی چند تا استارتاپ اونجا هستن، چند تا سرمایه‌گذاری انجام دادین؟ یه سری آمار به ما میدی؟ آره ببین ما حالا استارتاپ ها فکر نمی‌کنم خیلی مهم باشه. فکر کنم ما جمعاً تو کوورکینگمون و اکسلراتورمون فکر می‌کنم 37 تا تیم هستن در قالب نزدیک 200 نفر آدم. 4 تا تیم توی اکسلراتورمونن، بقیه توی کوورکینگمونن و 11 تا الان اینوستمنت داشتیم. جمع مبلغ اینوستمنتمون یه چیزی نزدیک 23-4 میلیارد تومان بوده، از فاندریزینگ های 150 میلیون تومانی، 100 میلیون تومانی تا بیشترش فکر کنم 15-16 میلیارد همچین اوردری. و اسکیل های تیم هم خیلی متفاوت، یعنی از تیم 2 نفره تا تیمی که مثلا 60-70 نفر بوده سرمایه گذاری کردیم و دیگه داریم هم الان کار میکنیم. ریترن آن اینوستمنت چطور بوده؟ اینو بگو. تا حالا از اینا چیزی در اومده؟ ببین ریترن خب به نحوهای متفاوتی محاسبه میکنن. یکی این که خب استارتاپ بر اساس اون والویشنی که اول محاسبه میشه چقدر رو اون رشد کرده، اگر رشد کرده طبیعتاً ولیوی امروزش حساب میشه. یه سری هم فیلر داری، بعد ببینیم چقدر اینا همدیگر رو در واقع کاور میکنن. اگر این شکلی بخوای حساب کنی خب آره رشد داشتیم، رشدمون هم بد نبوده. این حداقل سال 99 به 400 رشدمون به صورت واقعی خیلی رشد خوبی بوده. ولی نکته مهم اینه که تهش که تا می رشد محاسبه می‌کنی می‌بینی خب آقا من چقدر پول در آوردم دیگه. خب همچین اتفاقی تا الان نیافتاده، یعنی ما کشی از بیزینسامون در نیاوردیم. و برای شما به عنوان کسی که حالا نمیدونم خود فینووا اینوست میکنه یا اینا همه یه سری ترد پارتی که جوین شدین زیر یه سقف؟ نه ما تقریبا اکثر پول سرمایه‌گذاری فینوواست. یعنی مثلا پول ارتباط فرداست که در فینووا داره به عنوان بازوی سرمایه‌گذاری میشه. خب ببین الان از 5-6 سال پیشی که من شخصا توی اون اکوسیستم بودم تا الان، من برای اینوستور خیلی پس یا راه منطقی برای اینکه کش اوت بکنه ندیدم. یعنی ما
خیلی توی ایران اگزیتی نداریم چون شرکت خیلی بزرگتری نیست که اصلا بخواد یه شرکت دیگر رو مثلا اکوار بکنه. بحث آی پی او سهامی عام شدن خیلی هنوز داستان داره، خود اصلا بازار بورس خودش فشله. الان مایندست کسایی که اینوست میکنن تو ایران به چه شکل است؟ یعنی پت ساکسس رو چی میبینن؟ کش اوت رو کی میبینن؟ اگزیت استراتژی رو چجوری میبینن؟ ببین حالا یه عالم جزئیات ریز داره که به نظرم اون ریزا خیلی مهم نیست. خب 2 تا چیز اساسیه امروز که داریم صحبت میکنیم. یکی اینه که اون پولی که داره در واقع به عنوان سرمایه فاند داره داده میشه به یه استارتاپ دیگه ای، مثلا خیلی از جاهای دنیا بره تو بازار سهامیام، تو بازار سرمایه به فروش بره، آدم ها پولو برگردونن، حالا دوباره اینوست کنن یا سودشون رو بذارن جیبشون برن. من به نظرم اکثر اینوستورها امروز دنبال اینن و با نزدیک شدن چند تا استارتاپ مثل تفسیر کالا، کافه بازار و یکی دو تا دیگه به بازار سرمایه داره انگیزه اینوستمنت بیشتر میشه. خب ولی حالا اینجا خیلی جای بحث زیاده که آقا اصلا چک سایز اینوستمنت تو ایران درسته، غلطه و اینا رو اینجا حداقل الان کاری ندارم. و آدم ها پس اولویت اولشون اینه که برن واقعا در یک بازار مالی بتونن سهامشون نقد کنن. این تارگت اوله. تارگت دوم اینه که بیزینس یه ذره اسکیل کنه، یه ذره بزرگ بشه و CVC ها و کورپوریت ونچر کپیتال که دارن تو اون حوزه کار میکنن با یه درصد سود منطقی تری در بازه زمانی کوتاه‌تری تیمو اکوایر کنن. حالا به نظر من این وسط خیلی گیر و گور وجود داره، شاید تجربهش نبوده، شاید اتفاق نیفتاده و امثال هم. اینه که تجربه اکوایر کردن به اون معنی که آقا من یک کسب و کار رو بخرم، تیم بمونه یا پروداکت یه جوری دیولپ بشه که بعداً در یک شرکت دیگه‌ای بدون اینکه فاندرها حضور داشته باشن بتونه استفاده بشه، هنوز این تجربه ها به وجود نیامده. این چالش‌های این شکلی هست، ولی این دوتا به نظر من تارگت اصلی اینوستور است. این صدای سوته چیه؟ از اونجا داره میاد؟ شما باید بدونید پرستوهایی که میان توی هرمزان این فصلا دور ساختمونا میچرخن. صدای این پرستوهاست. چقدر دلم هم تنگ شده برای اونجا واقعا. خوبم هست هم به سیروس و بابک و اینا همه هرمزان الان. آره بچه‌ها میان و میرن. سیروس که نیست ولی میاد میره. عالی. مطمئنم این پادکست ها رو گوش میکنه. خلاصه این عوامل طبیعیه، کاریش نمیتونیم بکنیم سوترها. آره ده اصلا الان گفتی منم رفتم توی اصلا یه بویی زد تو دماغم و اصلا رفتم توی دنیای دیگه ای اصلا. چون واقعا راستشو بخوای نمیدونم فرپسار 13 بدر فکر کنم انگار اینجا اصلا عیده، میدونی اصلا سرده اصلا اینجا، میدونی شبیه عید نیست اصلا. و خیلی ما این احساس این چیزای این چینی رو ما خیلی اینجا میس کردیم، مثل همین بهار و الان عید و مخصوصا که دوباره این داستان کرونا ایران که باز کلن، ولی ما دوباره از امروز تا 28 روز دوباره رفتیم لاکداون کامل. کل ایالت آنتاریو برای 28 روز رفت دوباره لاکداون و دیگه واقعا داره خسته کننده میشه. یعنی من حالا با بچه ایران صحبت میکنم، با زندگی ایران روندش ادامه داره دیگه، باز مردم میرن و میان و اینا، ولی ما اینجا تو خونه حبس شدیم، میدونی واقعا اصلا حس خوبی نیست تو این مدتی که ما اینجا بودیم داستان داشتیم. ما جاتون رو خالی میکنیم. کرونا چی؟ کرونا روی این فضای اشتراکی و اینا تأثیری داشت؟ ببین کرونا آره تأثیرش قابل توجه بود. خیلی از کوورکینگ ها امروز پر نیستن، به خصوص کوورکینگ هایی که لحاظ سایز و تعداد صندلی بزرگترن، فضای خالی زیاد دارن. میدونی فرهنگ کاری ریموت به نظرم جا افتاد. آدم ها اونایی که 6 نفر همه حضوری می اومدن الان 2 نفرشون میان، 4 نفرشون دارن دور کاری میکنن. مشخصا تأثیری که گذاشته، ولی نه اینکه کالچر و کله و مجمعین عوض بکنه. روی بیزینس هم تاثیر داشته، روی یه سری تاثیر مثبت داشته، روی یه سری هم تاثیر منفی داشته. آریان یه سوالی که دوست دارم نظر من در مجموع چیزی که آره بگو. چیزی که به نظر من تو کرونا برای
آدمای آیتی، آدمای اکوسیستم استارتاپی خوب بود اینه که مردم بالاجبار با خیلی سرویس های آیتی آشنا شدن و آشتی کردن و فهمیدن که باید استفاده بکنن. به نظر من یه ذره رشد اکوسیستم رو جلوتر انداخت. یعنی به نظرم اوورال با همه سختی هاش برای کارای ما بد نبوده. ببین یه سوالی که دوست دارم ازت بپرسم اینه که برای کسی که الان داره به ایده فکر میکنه، سوال اول چه تیپ ایده هایی فکر میکنی توی ایران الان جواب میده و فینووا هم خیلی مثلا علاقه‌منده که اون ایده ها رو ببینه؟ مثلا وای کامبیناتور دیدی مثلا یه لیستی داره ریکوست فور استارتاپس، دنبال یه سری استارتاپ هایی که توی یه سری کارهای خاص انجام میدن. بذار اول از این شروع کنیم که واقعا چه ایده هایی رو شما دنبالش هستید و فکر می‌کنید چه ایده هایی تو ایران داره کار میکنه. یعنی میخوام برگردم به همون بحث اولی که نریم سمت دوباره وی آر ای آر. الان کشور ما ایران برای و اصلا اینم بحثم هست ما حالا توی ایران فقط به استارتاپ های بومی داریم فکر میکنیم، یعنی هر چیزی که فقط تو ایران قراره پیمنت ایرانی بگیره و کارهای ایرانی رو بکنه. چون یکی از داستان‌ها اینه که لیبر تو ایران خب ارزونه، باز با اینکه هدکانت بزرگترین کاسته شرکته ولی لیبرش ارزونه و خیلی از این اتفاقا افتاد که شرکت‌ها داشتن برای شرکت‌های خارجی کار می‌کردن یا سافت‌ورهای بین‌المللی می‌نوشتن. اصلا نمیدونم الان این بود با توسط تحریما همچنان فیزیبل هست یا نه، ولی شما دنبال چه تیپ ایده‌ای می‌گردید؟ ببین ما خودمون تو فینووا چون زیر مجموعه نهاد بانکی مالی هستیم بیشتر رو فینتک اینوست میکنیم، یعنی بیشتر تمرکزمون رو حوزه فینتکه. ولی حالا من اول از همه یه چیزی که بگم، به نظرم آدما فاندرایی که میخوان بیان کار را بندازن خیلی مهمه که تجربه اون کاره رو کم و زیاد داشته باشه، این صرفاً فقط ایده نباشه. حالا اگرم تجربه اون کار رو نداره به نظر من باید تا یک حد قابل قبولی بره تحقیق بکنه، مطالعه بکنه و بعدش بیاد سمت اجرا کردن. این کانسپت اول قبل از اینکه برم سراغ ایده ها. خود فینووا میگم به خاطر توانمندی خودش، منابع و زیرساخت‌ها و چیزای دیگه‌ای که داره تمرکزش روی فینتکه. ولی امروز که با هم داریم صحبت میکنیم حوزه حمل و نقل حوزه جذابیه. حمل و نقل درون شهری به نظر من دیگه نه، این چیزی مثل اسنپ و تپسی و اینا نه، ولی حوزه حمل و نقلای هوایی، دریایی، بین شهری هنوز خیلی خیلی جای کار داره. حوزه آموزش. چه تیپ کاری منظورت از حمل و نقل؟ سافت‌ور بیسد منظورته، با نرم افزار چیزی آپتیمایز بکنن منظورته، یعنی که فیزیکالی اپیرنس داشته باشن منظورته؟ ببین به نظر من الان توی این استیج راجع به هر حوزه‌ای که صحبت می‌کنی نگاه پلتفرمی خیلی جذابه، به خاطر اینکه ما هنوز پلیرهای سنتیمون هستن و نمیتونیم اگر استارتاپیم، یعنی واقعا منابعمون محدوده، تیممون کوچیکه، امروز واقعا نمیتونیم یهو بیایم بگیم خب آقا بیایم همه پلیرهای سنتی رو حذف کنیم. به نظر من هر استارتاپی که شروع میکنه اول و آخر پلیرهای سنتی اون حوزه رو ممکنه حذف کنه و استارتاپی اسکیل میکنه که اصلا پلیرهای سنتی رو در حد توانش حذف کنه. خب ولی برای شروع به نظر من آدم باید بیاد اون اکوسیستم رو بسازه، یعنی پلیرهایی که هستن و یه قالبی براش ایجاد بکنه، یک فرآیند ایجاد کنه که ما توش میذاریم پلتفرما که آدم‌ها بتونن در اسکیل بزرگتری اون خدمات رو بگیرن. حالا مثلا یه نمونهش که امروز داره مثلا خوب کار میکنه مثلا با سلامه که آدمایی که تو خونه محصول درست میکنن و وصل میکنه با آدمایی که اون محصولات رو میخوان و فرآیند خرید و فروش و ارسال و همه اینا رو داره مدیریت میکنه و کوچیک کوچیک این کارا رو با سلام چه شبیه اتسیه؟ یا تو آموزش شبیه ایتسی هم هست، لوکال تره. ببین ایتسی به نظر من مثلا به اون تولیدیام خیلی توجه میکنه، یعنی اگر یه برندی تولید انبوه داره خیلی توجه میکنه، ولی با سلام امروز بیشتر به اون کارهای دستسازی که تو خونه آدم و محدود تولید میکنن تمرکز کرده. چون ایتسی فکر کنم همه چی رو داره کاور میکنه. آره و دیگه بهت بگم تو حوزه آموزش نگم دانشگاه مجازی، سرویس هایی که آموزش های مجازی رو دارن برای دانش آموزا، دانشجوها دارن سولوشن میدن، به نظر من خیلی داره امروز با وجود کرونا تجربه که به وجود اومده جای رشدش خیلی زیاده.
توی پیمنت ما خیلی خوب میدونی که فینتک خیلی رگول است دیگه، یعنی تو ایران جزو شاید سخت‌ترین کارهایی باشه که میتونی بکنی. یادمه تو 2-3 تا از پادکست هایی که خود داشتی صحبت میکردی از دردسرای مالیات و کارهای بانکی و ایکس و ایگرگ داشتی میگفتی به بچه‌ها، ولی هر روز ما داره قوانینمون عوض میشه. میدونی مثلا امروز که یعنی تو سال 1400 اجازه دادن آقا نئوبانک‌ها بیان شروع کنن به کار کردن، شعب مجازی شکل بگیره. خود اینا یک عالمه اپورتونتی ایجاد میکنه و بچه‌هایی که تو این صنعت یه ذره تجربه دارن میتونن این فرصت‌ها رو شکار کنن. حالا نمیخوام واقعیت برم تو دیتیلشون، خیلی خیلی هر کدوم ریز میشه، ولی میخوام بگم امروز فرصت‌ها با اختلاف بیشتر از سال قبله، ولی به نظر من کار راه انداختنم سخت‌تر. یه سوالی که شاید برای تو هم جذاب باشه و این بلایی که سر ریحون چیلیوری هم اومد. این ریحون چیلیوری لزوما فیلیر مثلا بگیم پروداکت کار نکرد یا اتفاق اینطوری براش افتاد، براش نیفتاد. اتفاقا شاید یه جورایی چون رشد داشت میکرد و بعد از ادغام هم انتظار رشد بیشتری ازش بود، به دلایل رشد پول بیشتری میخواست، میدونیم، و فالو فاندینگ ما تو ایران نداریم، میدونی. یعنی به قول تو مثلا الان این عددهایی که داری تو اینوستمنت داری میگی، شاید برای اینکه از سر میز تو آفیس تو شروع کنی اینا رقمای منطقیه، ولی بعد از اینکه دیگه رشد میکنی و اینا، ما اتفاقا یه بازه زمانی من داشتم با علیرضا صادقیان صحبت میکردم، جفتمون واقعا داشتیم میخندیدیم، میگفتیم یعنی یه 5 میلیون دلار برای استارتاپ 2 کامباین شده نیست توی این مملکت که داره رشد میکنه، داره با سرعت هم میره جلو. 5 میلیون دلار دیگه میخواد که دوباره تاپ آپ بکنه که بخواد دوباره ادامه بده. و یکی از اتفاقا همینه. یعنی من احساس میکنم که تو ایران شروع کردیم همه دست دادن تشویق کردن برای هم شروع کردن و استارتاپ هایی که رشد داشتن میکردن دیگه فالو فاندینگ به اون شکل نبود، میدونی. مخصوصا بعد از اینکه تحریما دوباره برگشت، سرمایه گذارهای خارجی هم همه بک آف کردن. یعنی مثلا من فکر می‌کنم یکی از دلایل اصلی مشکلای 100% مشکل اصلی ریحون بک آف کردن سرمایه گذاری خارجیش بود که بعد از تحریما دیگه جرئت نداشتن روی ایران سرمایه گذاری بکنن و مطمئنم که برای سراوا هم همین اتفاق افتاد و بعد دیجیکالا و اینا هم براش این داستانا به وجود اومد، ولی دیگه اونها یه استیج رد کردن که باید حتما یه فکری انجام میدادن. این فالوآپ فاندینگ ها چی؟ یعنی الان شما این استارتاپ ها رو فرض کن رشدشون میدین، بزرگشون میکنین و همچنان با توجه به وضع تورم تو ایران واقعا خونه خریدن بیشتر جواب میده. اینو چجوری میبینی فالوآپ فاندینگ رو؟ ببین خیلی بحث باحالیه به نظر من داشتم چند وقت پیش 2 سال پیشه مقاله مفصلی میخونم راجع به سرمایه گذاری. مثلا به نظرم ما خیلی مواقع اشتباهاتی که میکنیم، مثلا من اگر میخوام ونچر کپیتال کنم میرم فقط ادبیات ونچر کپیتال راجبش یاد میگیرم، در صورتی که به نظر من ونچر ویسی گری یکی از شاخه های سرمایه گذاری کلانه و مهم اینه که آدم اون زیر ساخت سرمایه گذاری رو بدونه. و میدونیم که توی کشورهایی که از دنیا عقب‌ترن کلاً بازی ویسی بازی کمرنگیه. اینی که اصلا یه بار بفهمیم چرا برای من جذاب بود. حالا من این چراییه رو سعی میکنم خیلی طولانیش نکنم و توضیح بدم. ببین اصولاً جاهایی مثل امریکا و جاهایی در بخش‌هایی از اروپا اصولاً فرصت‌های سرمایه گذاری خیلی زیاد نیست. یعنی سرمایه گذاری روی ملک سود عجیب و غریب نجومی نداره، سرمایه گذاری روی طلا سود عجیب و غریب نجومی نداره. فرصت‌های سرمایه گذاری به صورت برابر پخش شده و از یه جایی به بعد آدم‌ها اوور پول دارن. میدونی مثلا اینی که قوانین مالی هست دنیا که آقا تو اگر بخشی از درآمدت رو سرمایه گذاری کنی نمیخواد مالیات کمتری میدی. این انگیزه ایه برای اینکه یک شرکت خارجی سرمایه گذاری بکنه که درآمدهای خیلی زیادی داره. پس 2 تا بخش داره اینجا حرفمون. بخش اول اینه که آقا ما در ایران فرصت‌های سرمایه گذاری جانبی زیاد داریم و بخش دوم اینه که من اگر دارم سرمایه گذاری دیگری انجام میدم داره دولت هم یه کمکی به من میکنه. پس یه بخشش کاملا نگاه خصوصی، نگاهش هم نگاه خصوصی و دولتیه.
ما تو ایران به خاطر وجود این فرصت‌های سرمایه‌گذاری زیاد، آدم‌هایی که شخصاً کارخونه‌اند، خیلی پول دارن، زمین دارن یا هر چیز دیگه‌ای، سعی میکنن اون assetشون رو به جاهایی که به پولشون بهره وری خیلی بیشتری ایجاد میکنه، سود خیلی بیشتری ایجاد میکنه ببرن. تهش هم که تعارف نداریم آقا، سرمایه‌گذار دنبال پول درآوردن دیگه. یعنی می‌دونی سراوایی هم که اومد چندین سال پیش سرمایه گذاری کرد، در راه خیر که نیامد، یه فرهنگی رو ایجاد کرد، سرمایه گذاری درستی کرد و حالا فیدبکش هم میبینه، ولی این همه سال وایساد. خب حالا اون تیمی که اومد این کارو کرد تجربهش رو داشته، یه جای دیگه دیده، توان صبر کردنش هم داشته و یه عالمه پارامتر دیگه. ولی این اتفاق تو عموم جامعه ما نیست. این خیلی مهمه که اول از همه برای همه کلیر باشه آقا، هر جنس سرمایه گذاری دنبال سود کردنه و فرصت های سودآوری در مملکت ما زیاده. در جاهای دیگه خیلی پخشه و ویسی بودن به خاطر شرایط حاکم در اون زمان امروز خارج از کشور خیلی راه عرفیه، مثل یکی از شاخه های سرمایه گذاری دیگه. ولی چون امروز هیچ شرکت سرمایه گذاری خروج ندیده، در نتیجه آدم های خارج از صنعت آیتی هنوز اینگیج نشدن که بیان پولشون رو درگیر کنن. بدون اینکه خیلی تکنیکی توضیح بدم و پیچیده‌اش کنم، یه نگاه اول از همه سرمایه گذاری با آدم‌ها بدم. و حالا اینی که ما اگر داریم سرمایه گذاری میکنیم به چه امیدیم؟ ببین اکوسیستم اینوستمنت شاید توی این چند سال ورودیاش زیاد نبوده، یعنی شرکت های سرمایه گذاری واقعی زیاد شکل نگرفتن. شاید تعداد که ببینیم تعدادش زیاد بوده ها، ولی وقتی میای تعداد اینوستمنت رو نگاه میکنی میبینی نه، اتفاقا لحاظ تعداد اینوستمنت یا حجم سرمایه گذاری و والویشن همچنان شاید تو 3-4 سال پیش یه ذره گیر کرده باشیم. خب ولی اتفاقی که داره میفته، یه ذره دولت ورود پیدا کرده و داره سعی میکنه اون راندای بعد و به نحوهای مختلفی پوشش بده. حالا منهای که خوب یا بد این داستان، وقتی سرمایه گذاری خصوصی ورود پیدا نمیکنن، یکی باید این وسط بیاد کاری بکنه. حالا اینی که چطوری بیاد این کارو بکنه ابزارهای مختلفی داره، میتونیم راجعش جداگونه صحبت کنیم، ولی الان دولت داره سعی میکنه ورود پیدا بکنه و من امیدوارم که در طی 1 سال تا 2 سال آینده اگزیت معنادار در بازار سرمایه ببینیم که بتونیم خارج از شبکه دولتی یا انترپرایز خیلی گنده، سرمایه گذارهای در واقع خارج از صنعت بیان اینوست کنن در ویسی ها، یعنی دقیقاً در قالب LPGP بیان این فرایند سرمایه گذاری شکل بگیره. و ما هم به این امید داریم در واقع سرمایه گذاری میکنیم. راجع به ما یه نکته اضافی وجود داره، اینم که خب چون ما خودمون بانکیم و در واقع در فینتک هم اینوست میکنیم، میتونیم تیما رو کمک کنیم که با ما رشد بکنن، یعنی میتونیم منابعی در اختیارشون بذاریم که الزاما این منابع مالی نیستش همیشه. تونستم سوالتو درست جواب بدم؟ آره ببین، نکته‌ای که الان هست اینه که من نمیدونم، به خاطر اینکه فکر کنم به خاطر اینکه برای این مدت داریم صحبت میکنیم روی زوم، تقریبا دیگه داری محو میشی، هم کیفیت تصویرت داره از سمت من میره، هم صدات داره از سمت من میره. ولی امیدوارم وقتی فایل‌ها رو جدا به من بدی بعداً اونا درست درات، چون من یه مثلا 10% صدات میره میاد دوباره. شما یه سوالم ازت به عنوان سوال آخر بپرسم، چیز در این که جوابم بهم دادی آره شکی نیست، ولی خب مسلما خیلی مارکت سختیه. شما اینوستورای انجل هم میگیرین یا مثلا جنبه این که مثلا یه سری آدما رو کنار هم جمع بکنین و مثلا من خیلی دوستایی دارم که به من مثلا مثلا سوال ما میخوایم اینوست کنیم، میدونی، ولی هیچ آیدیایی ندارن کجا از چه طریقی. آیا فینووا همچین فرآیندی رو پروواید میکنه که از یه سری آدمی که شاید لزوما سرمایه گذار نیستن ولی دوست دارن وارد این حوزه بشن اکسپت کنه، ترین هم بکنه حتی؟ ببین ما این کارو کردیم، یعنی بوده با فرد یا شرکت سنتی که کار سرمایه گذاری میخواست بکنه کار کردیم، ولی براش فرایند مشخصی نداریم، به این دلیل که اکثر در واقع صحبت ها و جلساتی که برگزار میشه میبینیم خیلی اونقدر دنبال ریسک کردن نیستن و وقتی من میبینم که عمق اون ریسک پذیری رو نمیتونن تحمل بکنن، خیلی ما دیگه علاقه نداریم یعنی ما دنبال اینیم که یه ذره اون پکیج آماده باشه. خب مثلا یه جایی تو ایران هست به اسم کارایا، خب
که کارش اینه که انجل اینوستورها میرن اونجا ترین میشن، یه فرایند خیلی مشخصی برای ارائه دادن وجود داره و خیلی فرآیند دقیقاً انجل اینوستمنت منیجمنته. ولی ما تو فینووا بوده با انجل اینوستورها یا شرکت‌های صنعتی کار کردیم، ولی اونجوری که من میگم یک فرآیند خیلی مشخص دقیق داریم نه. من خودم البته راستش بخوای به اون بچه‌ها مثلا به بعضی‌هاشون این پیشنهاد دادم که این کارو نکنین، چون کسی که لزوماً هیچی از قضیه نمیدونه اصلا کیس خوبی نه برای سرمایه‌گذاری خودشه نه برای اون کسی که داره پولو میگیره کیس خوبیه، میدونی، چون تو انتظار داری که به عنوان استراتژیک پارتنر بگیری که نه تنها پولش در حقیقت تیکتیه برای اینکه وارد بازی باشه، میدونی، و برای اینکه بیاد تو این بازی حالا من از تو کمک میخوام، از تو استراتژیک ادوایس میخوام، از کانکشن ها و نتورکت میخوام استفاده کنیم، یعنی تو بهتره همون بری سهامو بخری، اصلا سهامو برای این آدمو ساختن، میدونی. و من خودم خیلی لزوما پیشنهاد نمیکنم، ولی اینکه این همچین مدلی تو ایران هم وجود داره مدل جالبیه. بسیار عالی بسیار عالی. من خیلی حال کردم آریان باهات صحبت کردم، خیلی هم دوست داشتم باهات مخلصیم. آره باهات یه گپی بزنم و یکم تجدید خاطرات هم بکنیم، ولی میدونی که فرمت پادکست هم اینطوریه که یه بار هم نیست با هم صحبت میکنیم و یعنی دوباره مثلا با هم صحبت میکنیم، دوباره اگه اتفاق جذابی افتاد با هم حتما صحبت میکنیم و راجب فینووا هم خیلی من خودم الان خیلی بیشتر روشن شدم از روند کاریتون، از این کاری که دارین انجام میدین. الان استارتاپ الان اوضاع فینتک تو ایران چطوریه؟ من این اپلیکیشن آپو خیلی میبینم داره داد و بیداد میکنه، تبلیغ میکنه همه جا، یعنی اون الان وضعیت اپلیکیشن ها نسبت به اپلیکیشن دیگه چطوریه تو ایران؟ ببین کلن به نظر من حالا کلن فینتک نسبت به بقیه جاهای دنیا تو ایران به نظر موضوعش بد نیست. خب یعنی ما سرویس های مالی مبتنی بر اینترنت زیاد داریم، خب ولی رگولاتوری یعنی اون فرایند قانونگذاری برای اینکه تو راهکار خلاقانه بدی خیلی گیر و گور داره. ما عموما راهکار خلاقانه مالی تو ایران خیلی کم داریم. ما بیشتر پروسه های سنتی رو داریم اینترنتی میکنیم. این خیلی نکته مهمیه توی فینتک. حالا این لالوها یه سری سلوشن های اینوویتیو هم داره میادا، ولی به خاطر اینکه رگولاتوری خیلی توی این حوزه سفت و سخته به نظر من چالش های زیادی داره، ولی این چالش در کنارش فرصت وجود داره. ولی نکته مهم اینه که کسی که میاد تو حوزه فینتک به نظر من حتما باید تجربه کار توی حالا بانک، بازار سرمایه و امثال همو داشته باشه، از این جنس که قانون رو بشناسه، قانون گذاری رو بشناسه. یعنی خیلی توی این حوزه تجربه چیز مهمیه. بدون تجربه نمیشه همینجوری یک آیدیای فینتکی را انداخت. تو دنیا شاید بشه ولی واقعا به نظر من تو ایران نمیشه، ولی رشد خوبی داره میکنه. یعنی من توی این 2 سال به خصوص اتفاقات خیلی جذابی برای حوزه فینتک ما افتاده، ولی بیزینس‌های مثل آپو اینا میدونی استارتاپ نیستن، چون آسان پرداخت خودش PSP و آپ یکی از سولوشن های اون PSP است، عملاً یه بیزینس خیلی بزرگه که داره این کارو میکنه. و من خیلی قبول دارم حرفته که توی ایران فینتک اصلا خیلی جلوتر. آخه ببین مثلا یه کارایی تو ایران میشه کارت به کارت ما اینجا نداریم، کانسپت کارت به کارت ما نداریم اینجا. و اینم برای من خنده داره. یعنی مثلا توی ایران تو ایران خیلی ترانزکشن، حالا به خاطر همین از حد فرادمون هم بالاتره، ولی تو ایران ترانزکشنای مایکرو یا کوچیک‌تر و اینا خیلی سخته. یعنی من الان میخوام برای یه نفر اینجا بغل دستین پول بفرستم، اگر توی از بانک هم دیگه نباشیم اصلا باید حالا ایمیل مانی ترانسفر و مکانیزمای دیگه البته داریم، مثلا با اس ام اس و اینا بفرستیم که اینا هم تازه خیلی ریلیتیولی جدیده اینجا معرفی شده، ولی تو همین چند وقت پیش واقعا یه پول فرستادن ساده از یه نفر به نفر دیگه خیلی سخت بود. و من تو ایران اصلا میدیدم چقدر با کارهای مالی بازی کردن برای نحوهای مختلف ارسال پول و کارهای این چنینی، و ایران به نظر من فینتکش جذابه، حوزه خیلی جذاب و باحالی. حوزه جذابیه، حوزه آینده داریه و نکته مهمیه که من فکر میکنم
پارت بعدی این بیزینس های بزرگی که الان وجود دارن مثل دیجیکالا، مثل سنپ، مثل کافه بازار، دیوار و چیزهای دیگه، اینها به زودی وارد فینتک خواهند شد و چون مجبورن دیگه، میدونی وقتی حجم سرمایه‌شون زیاد میشه به نظر من کشیده میشن به سمت کارهای فینتکی و اونجا تازه به نظر من اتفاقات جذابی خواهد افتاد، به خاطر اینکه اونا هم پشتوانه دارن. تا امروز فقط بانک‌ها پشتوانه داشتن، ولی بیزنس دارن بزرگ میشن و به نظر من تازه 1-2 سال دیگه زمین بازی فینتک رنگ و بوی خودشو میگیره. آره مثلا منبع مثال، مثلا تو استارباکس هم اینجا بخوای بری کافی بخری میتونی پول لود کنی توی گوشی و مقدار پیمنت هایی که از درگاه استارباکس انجام میشه از اپل پی بالاتره. یعنی اتوماتیک وار استارباکس انگار یه بانکه، یعنی همه پولا رو از مردم گرفته، انگار کامودیتی کافی داده بهشون، انگار طلا خریدی، یعنی خودشو فاند کرده به اصطلاح و تو ترانزکشنش از اپل پی حالا قبل از پندمیک بالاتر بود. نمیدونم الان اخبار جدید چطوریه. و یا مثلا یواش یواش به قول تو این ترانزکشن ها که اتفاق میفته، مثلا جای خالی کمپانی مثل پلانتیر که بتونن فراد دیتکشن و اینا انجام بدن، همه اینا میتونه به وجود بیاد. مثلا فراد دیتکشن به نظر من قسمت خیلی بزرگی، استارتاپ خیلی بزرگی توش میتونن به وجود بیان و یواش یواش نمونه مدل استارباکس که یعنی شرکت ها خودشون فاند میکنن با ارائه دادن یه سری درگاه و پیمنت و گیتوی های دیگه، یا مثلا همین داستانی که اپیک گیمز با اپل داره سر همین داستان گیتوی پیمنت دیگه، یعنی کنترل رو گیتوی پیمنت یواش یواش اونم داره دیستریبیوت میشه خودش اتوماتیک وار. ببین اینجا هم این اتفاقا خیلی داره خوب میفته، یعنی الان حالا شاید نه به مدل بازار خارج از کشور، چون کلا ما نظام بانکیمون نظام متفاوتیه، ولی میبینیم که مثلا یکی از اتفاقاتی که داره میفته خرید قسطی روی ای کامرس ها داره زیاد میشه. میدونی این خودش یه چیزیه، خودش یه راهکاریه که قبلا تو همیشه تو فرایند پیچیده وام گرفتن باید تو بانک پدرت در میومد، ولی امروز خیلی راحت میری خرید قسطی میکنی. قدیم تو کلی ترانزکشن می‌خواستی بذاری، فرایند پیچیده پرداخت داشته، خیلی راحت شده. رشدش به نظر من خیلی خوب بوده. یه مدلش مثل مدل افرمه. اینجا یه مثلا یه کمپانی هست مثلا برای کسایی که مثلا دقیقاً مثلا پروداکت مثلا 700-800 دلاری پروداکت گرونه، اون سرویس میاد میگه بیا از افرم بخر ولی مثلا ماهانه بده. میدونی اون یعنی یه کمپانی سوم شخص این کارو میکنه که و واقعا هم داره باحال میشه. یعنی منم میبینم که فینتک چقدر تو ایران میتونه اکسایتینگ باشه. بسیار عالی. آره و امیدواریم که رشد کنه. آره من مطمئنم که این اتفاق خواهد افتاد، چون ایران ظاهر فینتکش پول بازیه دیگه، همه چی تو پوله. آره همه چی سر پوله. دمت گرم، خیلی باحال حال کردم صحبت کردیم. دوست داشتم که وقتمون بیشتر بود با هم بیشتر صحبت می‌کردیم. آره ولی باز با هم صحبت می‌کنیم، باز پیش ما بیا. حتما به محسن و بقیه بچه‌ها سلام برسون. روز و شبت بخیر، امیدوارم بچه‌ام حال کنن. ان شاءالله که می‌کنم. دمت گرم، مرسی آریان. مخلص، خدا نگهدار. قربونت برم.